یعنی لزوما اگر افرادی هستن که سلطه‌جو هستن، کنترلگر هستن، آزارگر هستن، این دلیلی بر این نیستش که حتما انسان‌های زورگویی هستن یا از اعتماد به نفس بالایی برخوردارن. گاهی وقتا این آدم‌ها از عدم اعتماد به نفس رنج میبرن و برای اینکه بتونن یه حداقلی رو برای یک رابطه داشته باشن، سعی میکنن یک نفر رو تحت سلطه خودشون قرار بدن. اگر فریاد میزنن به واسطه اون هستش که در درونشون چیزی برای ارائه ندارن و با رفتارهای پرخاشگرانه، با فریاد زدن یا با کنترل و سختگیری به روی شما سعی میکنن که عیوب و کمبودهای خودشون رو پنهان بکنن. به نام خدا، با درود و مهر. به سیاه سفید خاکستری خوش آمدید. من رایا کاکاوند هستم و در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط عاطفی بین انسان ها میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب براتون مفید فایده باشه. اگر تا الان ما رو سابسکرایب نکردید، این افتخار رو به من بدید و این کار رو انجام بدید و از انگوله کنارش هم فعال بکنید تا هر ویدیوی جدیدی که میذاریم رو شما هم اولین نفری باشید که میتونید ببینید. خب، در ادامه صحبت‌هایی که در مبحث قبلی داشتیم نسبت به روابط سمی بین آدم‌ها و اینکه چرا گاهی به مشکلاتی میخورن که ازش نمیتونن خروج کنن پرداختیم و حالا راجبش بیشتر صحبت خواهیم کرد. در مورد آدم‌هایی که کنترلگر هستن صحبت کردیم و اشاره کردیم که رفتارها و رد فلگ هایی که از خودشون نشون میدن دلایلش چی هستش و چرا این کار رو انجام میدن. یک مبحث پنهانی هم در این موضوع وجود داره. علیرغم اینکه همه آدم‌ها دوست دارن در روابطی که دارن سلطه‌گر باشن یا محوریت داشته باشن، گاهی کسانی که این کار رو انجام میدن و نمایش قدرت رو به اجرا میگذارن آدم‌هایی هستن که اعتماد به نفس بسیار پایینی دارن و برای اینکه شما رو از دست ندن سعی میکنن که شما رو کنترل بکنن و شما رو در دایره نزدیکان خودشون حفظ کنن. یعنی لزوما اگر افرادی هستن که سلطه‌جو هستن، کنترلگر هستن، آزارگر هستن، این دلیلی بر این نیستش که حتما انسان‌های زورگویی هستن یا از اعتماد به نفس بالایی برخوردارن. گاهی وقتا این آدم‌ها از عدم اعتماد به نفس رنج میبرن و برای اینکه بتونن یه حداقلی رو برای یک رابطه داشته باشن سعی میکنن یک نفر رو تحت سلطه خودشون قرار بدن، اون آدم‌ها رو تحت استیلای خودشون قرار بدن و به رفتار سمی خودشون ادامه میدن. ولی این نشأت گرفته از عدم اعتماد به نفسه. یعنی اگر فریاد میزنن به واسطه اون هستش که در درونشون چیزی برای ارائه ندارن و با رفتارهای پرخاشگرانه، با فریاد زدن یا با کنترل و سختگیری به روی شما سعی میکنن که عیوب و کمبودهای خودشون رو پنهان بکنن. این دسته آدم‌هایی هستند که باید ازشون فاصله‌مون رو تا حد ممکن حفظ کنیم، بهشون نزدیک نشیم و اگر در رابطه با این آدم‌ها هستیم بلافاصله از اون رابطه خارج بشیم. خب، اینجور آدم‌ها سعی میکنن که شما رو شبیه خودشون بکنن. یعنی با این سیستم کنترلگری و کارهایی که انجام میدن سعی میکنن به مرور زمان این رفتار رو در شما هم دوپلیکیت بکنن و این اثر رو در شما نهادینه. ببینید، زمانی که حتی یک انسان روبروی یک آینه قرار میگیره تصویری کاملا معکوس از آن چیزی که میبینید رو داره به شما نشون میده. یعنی خود ما همزمان مواجهه با اون شخص خودمون در آینه تصویر معکوسی از خودمون میبینیم. چطور توقع داریم که آدم‌ها رو شبیه خودمون ببینیم یا شبیه خودمون بکنیم؟ این اتفاقیه که آدم‌ها ناخواسته تلاششون بر این هستش که اگر خودشون درگیر یک عارضه هستن طرف مقابلشون رو هم به این عارضه دچار بکنن برای توجیهاتی که بعدها در رابطه با اون ارتباط دوستانه یا عاطفی که دارن میخوان راجبش خودشون رو مبرا بکنن. یعنی بگن که اگر من فریاد میزنم طرف مقابل منم انسان فریادگریه، اگر من خیانت میکنم انسان مقابل من هم خیانتگره، اگر من بد اخلاقم و خیلی چیزهای دیگه. پس طبیعتاً به خاطر اینکه رفتار ناپسند خودشون رو توجیه بکنن سعیشون بر اینه که شما رو هم داخل اون منجلاب بکشن و شبیه خودشون کنن. خب، اتفاق بعدی که دو یک رابطه بسیار مسموم میفته و آدم‌ها درگیر رابطه‌های بعدی میشن
علتش این هستش که اکثر آدم ها اون توجه و اون در حقیقت مهربانی و محبتی که لازم از پارتنر و طرف مقابلشون دریافت بکنن رو از اون شخص نمیبینن و در این موقعیت یک خلأ بسیار بزرگ عاطفی رو در درون خودشون احساس میکنن. وقتی که این خلأ شکافش زیاد بشه، طبیعتاً فاصله بین این دو آدم رو از هم جدا میکنه و دورتر و دورتر میکنه. نفر سومی رو وارد رابطه میکنن و هر کدومشون به صورت مجزا سعی میکنن که پناه ببرن و اون خلأ عاطفی که دارن رو پر بکنن. خب در این مسیر معمولاً آدم‌های خیلی سالمی به پست آدم‌هایی که دچار بحران شدن نمیخورن. یا آدم‌هایی هستن که از روابط شکست خورده بیرون اومدن و یا آدم‌هایی هستن که به دنبال سوء استفاده هستن. راجع به روابط سوء استفاده گر هم خیلی مطالب بسیار زیادیه که در اپیزودهای بعدی مطمئنا راجع بهش خیلی خواهیم پرداخت. اما این مثال خیلی کوتاه رو فعلا راجبش بزنم که آدم هایی که وارد یک رابطه های در حقیقت به عنوان نفر سوم وارد میشن اکثرا آدم هایی هستن که دنبال هیچ گونه تعهدی نیستن، یعنی به دنبال یک رابطه با منفعت بدون تعهد و یا اصطلاحاً بدون هزینه. حالا هزینه صرفاً هزینه مالی نیست. ببینید اینجور دست آدم ها وارد یک رابطه‌ای میشن که طرف مقابل رو به سمت خودشون جذب بکنن، از خلاهایی که طرف دوم موضوع در ارتباط اولش باهاش درگیر هست به صورت خیلی مستمر وارد میشن، محبت میکنن، توجه میکنن، دلداری میدن، گوش شنوا دارن و شما رو کم کم جذب خودشون میکنن، اما بدون اینکه بخوان برای شما وقت خاصی بذارن یا برای شما هزینه‌ای بکنن از نظر اخلاقی، رفتاری یا زمانی حتی. و در نهایت برای شما یک شخصی هستن که از شما سوء استفاده میکنن صرفاً برای اینکه شما به اونها پناه بردید. وقتی که به این آدم‌ها پناه میبرید، اون آدم‌ها هیچ گونه تعهدی رو برای شما قائل نمیشن. هر جای موضوع که شما از نظر بار عاطفی و احساسی با اون آدم‌ها درگیر میشید و نیاز میکنید و طلب میکنید که محبت بیشتری یا در حقیقت اتفاق بیشتری رو با اون آدم تجربه بکنید، اون آدم از سر این مسئولیت خودش رو رها میکنه و دائما در حال این هستش که شما رو سر بدونه به دلایل مختلفی، به اینکه شما مثلا در یک رابطه دیگه هستید، شما متأهل هستید یا من متأهل هستم یا من شرایطشو ندارم، ولی من به عنوان یک دوست همیشه در کنار شما خواهم بود. این جمله خطرناکترین جمله‌ایه که میشه از یک نفر به عنوان نفر سوم یک رابطه شنید. این دسته آدم‌ها هرگز نمیخوان تحت هیچ شرایطی هیچ گونه بار مسئولیتی رو بپذیرن و هیچ تعهد خاصی رو به شما بدن. وقتی که این اتفاق میفته بدونید که این آدم صرفاً برای این به زندگی شما وارد شده تا حواس شما رو از جریان اصلی رابطه‌ای که دارید دور کنه و معطوف به خودش بکنه. وقتی که این اتفاق میفته طبیعتاً یک وابستگی عاطفی و روانی برای شما به وجود میاد و شما رو سر یک دوراهی قرار میده. دوراهی که نمیدونید زندگی اصلیتون رو حفظ بکنید یا با آدمی که هیچ گونه تعهدی به شما نداده و نداره وارد یک رابطه جدیدی بشید. این اتفاق میگم در زندگی خیلی از ما ممکنه رخ بده و باش برخورد کرده باشید یا برخورد خواهید کرد. چیز اجتناب ناپذیریه. اما اینو بدونید که اگر وارد ارتباطی با یک نفر سوم میشید هیچ گونه توقعی راجع به هیچ چیزی نباید ازش داشته باشید، چون در وهله اول این انتخاب و اشتباه شما بوده که شما این مسیر رو انتخاب کردید و با توجه به ریسک‌ها و خطراتی که داشته اون رو به جون خریدید. حالا وارد مسائل بعدی میشیم. مسائل بعدی که مبتنی بر انتفاع و منفعت و سودجوییه. یعنی آدم‌ها گاهی وقتا وارد یک رابطه میشن، چه به صورت مستقیم چه به عنوان نفر سوم وارد میشن که تا جایی که میتونن یا منفعت کسب بکنن یا سوء استفاده بکنن. کمتر پیش میاد که سرانجام یک رابطه خیلی جالب از آب در بیاد. استثناء همیشه در مورد همه چیز وجود داره و ما راجع به هیچ چیزی نمیتونیم مطلق صحبت بکنیم. اما اون چیزی که من دیدم و تجربه کردم
این هستش که 99% این روابط این چنینی سرانجام خوبی نداره، یا به جدایی یا به خطرات بیشتر ختم میشه. خب این دسته افراد میان وارد میشن، شروع میکنن به سوء استفاده بدون دادن هیچ گونه تعهدی. به عنوان مثال عرض میکنن یک دختر خانومی وارد یک زندگی یک انسان، یک مرد متأهل میشه. خب طبیعتاً یه امتیازاتی میگیره، یه سوء استفاده هایی رو به وجود میاره، یه آتوهایی رو میگیره، در قبالش هم هیچ تعهدی به شما نمیده. از اون سمت هم آزادی های خاص خودش رو داره، فقط از این سمت از شما داره سرویس میگیره. خب طبیعتاً این آدم هیچ چیزی رو برای شما به ارمغان نمیاره، به صورت گذرا وارد میشه، اون انتفاع و اون در حقیقت استفاده‌ای که میخواد رو از شما میبره بدون اینکه هیچ گونه تعهدی به شما بده. این رابطه هم هر زمانی که دوست داشته باشه ترک میکنه. اما یه دسته هم هستش که آقایونی هستن که با یک خانم وارد ارتباط میشن که اینها مبتنی بر غرایز و اون در حقیقت لذت‌هایی هستش که ممکنه برای دو طرف وجود داشته باشه، اما از سمت دیگه هیچ چیز دیگه رو به اون ارتباط اضافه نمیکنه. اون خانم درگیر یک دوگانگی و یه پارادوکسی میشه که بین انتخاب زندگیش و پارتنرش گاهی دچار تردید میشه که آیا زندگیش رو حفظ بکنه یا رابطه عاشقانش رو. ببینید معمولا پسرهایی که وارد ارتباط با خانمهای مسن‌تر از خودشون میشن یا وارد ارتباط با خانمهای شوهردار میشن، معمولا افرادی هستن که مبتنی بر لذت وارد این رابطه میشن، یعنی هدف دیگه جز اینکه بهره مند بشن از نظر عاطفی یا از نظر جنسی هیچ چیز دیگه ای رو با خودشون نمیخوان به دست بیارن. وقتی که اینجور آدم ها رو میبینید مطمئن باشید که بعد از مدتی اون حس و عاطفه‌ای که در ابتدا به شما ابراز کرده و به شما بیان کرده به گونه دیگه به آدم‌های دیگه هم اون ارتباط عاطفی رو هدیه کنه و ارتباطاتی برقرار کنه که شما دیگه از اولویتش خارج میشید. اما در حقیقت شما در این اتفاق چه چیزهایی رو از دست دادید؟ خب طبیعتاً حس اولیه‌ای به همسرتون رو، دوما اون شور و اشتیاق به زندگی مشترکتون رو، سوما دچار دوگانگی احساسی و عاطفی شدید و در نهایت آدمی میشید که ممکنه برای هر چیزی و هر اتفاق کوچکی دنبال یک پناه جدیدی باشید که به سمت اون برید و یک رابطه سوم دیگه ای رو شروع بکنید. خب جذابیت های یک رابطه در ابتدای هر رابطه ای، حالا چه عاشقانه، چه ارتباط کاری، چه عاطفی، چه اجتماعی، برای همه آدم ها از یک ویژگی منحصر به فردی برخورداره. خب همه آدم ها سعی میکنن روی خوبشون رو نشون بدن، لحظات شادی رو برای طرف مقابلشون به وجود بیارن، ولی در نهایتش این هستش که ممکنه ما خیلی چیزها رو در این فریب بزرگ از دست بدیم. عرض کردم برای آدم‌های متأهل خطرناکترین ارتباط با نفر سومه، چون علاوه بر این که از ارتباطی که به وجود میارید هیچ نتیجه خاصی رو حاصل نمیشه و به دست نمیارید، از اون سمت زندگی که ممکنه چندین و چند سال برای زحمت کشیدید، عشق ورزیدید و ساختیدش رو هم از بین ببرید. این اتفاق میگم در جامعه ما متاسفانه خیلی داره ساده رخ میده. اما یادمون باشه هر کاری که ما داریم انجام میدیم آدم‌های بیشماری هستن که در دایره تاثیرگذاری ما قرار دارن و ما رو الگوی خودشون قرار میدن. یعنی از رفتاری که ما انجام میدیم اونها الگو میگیرن و اونها رو پیاده سازی میکنن. برای آدم‌هایی که متأهل هستن و فرزند دارن این اتفاق خیلی زنگ خطر بزرگیه. وقتی که یک فرزندی این رفتار عجیب رو از خانوادهش ببینه، که ببینه پدر برای خودشه، مادر برای خودشه، هر کدوم در ارتباطات عاطفی جداگانه‌ای قرار دارن، طبیعتاً اون هم همین الگو رو سرمشق زندگی خودش قرار میده، وارد همین شیطه میشه و چیزی بیشتر از اون رو نمیشه ازش توقع داشت، چون طبیعتاً آن چیزی رو یاد میگیرن که از ما میبینن. خب این فردای جامعه ما رو قرار رقم بزنه. این دختر و این پسر نوجوان یا جوان قراره که آینده ساز کشور ما باشن، آینده ساز زندگی خودشون باشن، از همه مهمتر نه تنها برای خودشون، چون در آینده اونها هم افرادی رو تحت تاثیر دارن که در دایره تاثیرگذاریشون هست.
خب وقتی که این اتفاق میفته طبیعتا ما چیزهای بسیار زیاد و عجیبی رو داریم به اونها خوراک میدیم و این خوراک مسمومیه. یعنی در نهایت موضوع در یک کلمه بخوام جمله رو جمع بکنم این هستش که هر کاری که ما داریم انجام میدیم نه تنها تاثیرش بر زندگی خودمون یا پارتنر زندگیمون هست، این در جامعه هم بست پیدا میکنه و گسترش پیدا میکنه و جامعه رو به انحطاط میکشونه. خب ما داریم چه چیزی رو به چه جامعه‌ای تزریق میکنیم؟ داستان هوس‌های زودگذر نیست. داستان این هستش که ما داریم یک روندی رو در جامعه نهادینه میکنیم که هر روز داره دوپلیکیت میشه و هر روز داره مخربتر میشه. ما داریم با چالش‌های بسیار زیادی در جامعه که درش هستیم درگیریم، چالش‌های متفاوتی رو داریم میبینیم و خیلی وقتا این چالش‌ها رو به صورت فان در قالب شبکه‌های مجازی برای اینکه سطح اون تابویی که بین خانواده‌ها وجود داره، اون ارتباطی که حریم و حرمتی که هست، همه اینها رو به ساده ترین شکل ممکن از بین ببرن. بیان به اصطلاح میگن چالش X رو داریم، چالش Y رو داریم و خب بچه‌ها استقبال میکنن. خانواده ها طبیعتا اعتراضی نمی کنن. چرا؟ چون در اصول رفتاری خودشون گاهی وقتا انقدر ناکارآمد هستن و از اون خط قرمزهای اخلاقی عبور کردن که طبیعتا جایی برای ابراز نظر ندارن. یعنی اگر اتفاقی رو بخوان جلوگیری کنن ازش، فرزندشون مقابل اونها قرار میگیره و بهشون اعتراض میکنه که این رفتار رو خود شما هم دارید. خب پس ببینید ما از یک رابطه سمی و عدم آگاهی و عدم شناخت وارد یک رابطه بزرگتر میشیم، رابطه عاطفی میشیم، درگیری ها و چالش ها و خطرات بسیار زیادی رو از سر میگذرونیم، اون رابطه رو به ازدواج میرسونیم. ماحصل اون ازدواج فرزندانی میشه و این فرزندان از ما الگو میگیرن و این چرخه ادامه پیدا میکنه، اما چرخه معیوب. یعنی چرخه ای هستش که ما درگیر روابط عاطفی متعددی هستیم، با آدم های مختلفی سر و کار داریم. اصطلاحاً من میگم آدم ها بوی تنهای زیادی رو که تجربه بکنن دیگه به یک بوی تن وفادار نیستن. وقتی که این تجربه رو داشته باشن که با آدم های مختلفی در ارتباط جنسی یا جسمی یا عاطفی قرار بگیرن، انتظار اینو نداشته باشیم که بخوان یک جامعه سالم رو برای فرزندانشون درست بکنن و یک چراغ راه مشخصی برای اونها باشن. پس ببینید ما در حقیقت از یک جرقه کوچیک میتونیم به چه انفجار بزرگی برسیم. وقتی که دونسته و ندونسته یک کاری رو اشتباه شروع بکنیم، درگیر آدم‌های اشتباهی بشیم، اون وقته که دیگه جبران ناپذیر میشه و خیلی وقتا میبینیم که کاری از دستمون جز افسوس خوردن بر نمیاد. به هر ترتیب خوشحالم که شما رو همراه خودمون دارم. امیدوار هستم که از این مطالب خوشتون بیاد، اونها رو با عزیزانتون به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت حمایت بکنید، چون هر چقدر که کامنت ها و لایک های شما بیشتر باشه طبیعتا این ویدیو در بستر بزرگتری در یوتیوب میچرخه و عزیزان بیشتری میتونن ازش استفاده بکنن. براتون بهترین ها رو آرزومندم. شاد و پاینده و پیروز باشید.